قسمت عملی کنفرانسی بین‌المللی تحت عنوان رشد اینواسیونی ساحه کشاورزی در شرایط تغییریابی اقلیم که با تشبث اکادمی علم‌های کشاورزی تاجیکستان برگزار کرده شد، با معرفی 18 نوع گندم سیرحاصل استوار به کسلی و مطابق به اقلیم محل آغاز گردید. این نوع و نمونه‌ها در قطعه علمی تجربوی فعلی انستیتوت زراعتکاری اکادمی علم‌های کشاورزی تاجیکستان در ولایت سوخت در مساحت بیشتر از 5 هکتار در شرایط یخچالی آب و غذادهی پرورش کرده شده است. در این قطعه تجربوی در اساس همکاری من سال دوم است که عالمان فعلی انستیتوت زراعتکاری اکادمی علم‌های کشاورزی تاجیکستان در ولایت سوخت و انستیتوت علمی تحقیقاتی غله و لوبیاگی‌های ازبکستان خصوصیت‌های کشت و پرورش تخم‌های گندم سیرحاصل اختراعی همدیگر را مورد آموزش قرار می‌دهند. در شرایط تغییریابی اقلیم که تاثیرش به ساحه کشاورزی کم نیست، تبادل تجربه در سمت تخم پروری به منفعت هر دو جانب خواهد بود. عالمان ساحه ابراز داشتند که زیاد گردیدن حاصل گندم از کشت سری وقتی و استفاده تکنولوژی پرورش آن وابسته می باشد. اساس یک چیز است: баланд برداشتن حاصلناکی، گرفتن 3-4 حاصل از یک زمین و در عموم زیاد نمودن محصولناکی زمین با استفاده از تکنولوژی هایی که پیشرفته و تمام کشاورزا، تمام امروز رهبران خواجگاه تخم پروری، گندم پروری و دیگر خواجگاه امروز امکانیت دارند که همین تجربه را جاری نمایند و با استفاده از تکنولوژی که امروز توسعه شده ایستاده است، با خریداری نمودن تخم های بلند صفت و با رعایت کارهای اگروتکنیکی و در آینده برای بلند برداشتن حاصلناکی و اقتدار زمین از همین امکانیت های موجود ثمرناک استفاده می‌بریم. برای رویاندن حاصل بلند گندم استفاده و رعایت کردن قاعده‌های اگروتکنیکی اهمیت کلان دارد. یکی از شرط‌های اساسی کاشتن تخم خوشصفتی سیرحاصل و با کسلی‌ها تاب‌آور به حساب می‌رود. بنا به تاکید عالمان، موافق بودن اقلیم مکان کشت، با صفت گذراندن شودگار، از علف‌های بیگانه تازه کردن زمین، سری وقت بردن مبارزه بر ضد حشرات ضرررسان باعث فراوان حاصلی می‌گردد. در این همایش علمی عملی که مسئولان بخش کشاورزی شهر نویا و خواجگاه کشاورزی نیز اشتراک داشتند، برای کشت من بعد هوسمندی خود را در سمت انتخاب تخمی‌های با شرایط اقلیمی محل مطابق ابراز نمودند. اون نوعی که ما در اینجا حاضر دیده ایستادیم، همین نوها رو در منطقه ما برده ثمرناک استفاده بردنش ممکن است. اشتراکداران کنفرانسی بین‌المللی همزمان در ناحیه بابجان غفورов با نشونامای زراعت پخته و حالت باغ تاگذار شناخته شدند. در قسم نظریوی تاکید گردید که هدف اساسی برگزاری کنفرانسی رشد اینواسیونی ساحه کشاورزی، مطابق نمودن استحصالات کشاورزی به تغییریابی اقلیم، تکمیل نظام تخم پروری و تحکیم زنجیره استحصال محصولات کشاورزی میباشد. در دایره چاره‌بینی با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان به سرریاست، ریاست‌ها و شعبه و بخش‌های کشاورزی شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت کامپیوتر و نوتبوک ها و دیگر تجهیزات تکنیکی سپرده شدند. اینچنین با مقصد رشد ساحه تخم پروری به فعلی کارخانه واحد دولتی نوهای سبزیجات تاجیکستان در ولایت سوخت تکنیک‌های بارکشانی، تجهیزات برای تازه و جدا نمودن تخم زراعت‌های کشاورزی، اینچنین مکانیزم برای به نمود جدا کردن حاصل پیاز و کارتوشکا دسترس گردیدند. در کنفرانسی عالمان و متخصصان ساحه کشاورزی جمهوری ازبکستان شرکت ورزیده بابت جاری نمودن تکنولوژی اینواسیونی تبادل نظر نموده ابراز داشتند که در حقیقت تغییریابی اقلیم تقاضا می‌نماید که ما با پرورش و کشت زراعت‌های تیزپز و حاصلخیز روی آوریم. Bugungi kunda o'tkaziladigan konferensiyaning asosiy maqsadlaridan biri mana طی 2 سال است عالمان ساحه کشاورزی ضمن همکاری‌ها به نتیجه دلخواه نائل می‌گردند. در عمل جاری نمودن تکنولوژی‌های اینواسیونی در ساحه غله‌کاری، پخته‌کاری و باغ و تاک امکانیت می‌دهد که حاصلناکی را بیشتر افزون نماییم. دایر نمودن چنین همایش‌ها به منفعت هر دو جانب بوده از تجربه‌های پیشقدم برخوردار گردیدن کشاورزان کمک همه‌جانبه می‌رساند. پیشبرد ساحه کشاورزی شرایط فراهم می‌آورد تا طلبات مردم قانع، بازاری داخلی با محصولات تر و تازه تامین باشد. borilib paxtachilik, g'allachilik hamda bog'dorchilik sohasida برگزاری چنین همایش‌ها برای در عمل جاری نمودن تجربه‌های پیشرفته و به راه ماندن اصول‌های نو امکانات وسیع فراهم می‌آورد. جاری نمودن تکنولوژی‌های اینواسیونی در کشت و پرورش و انتخاب درست نوع‌های نوی سیرحاصل و به شرایط تغییریابی اقلیم مطابق امکانات فراهم می‌آورد تا حاصلناکی زراعت‌های کشاورزی و باغ‌های میوه‌دهنده باز هم بالا برداشته شود.